دنیا به ذات خود زینت نداره. زندگی دنیا زیبا نیه. این دنیایی که ما و شما میبینیم این به ذات خود زیبا نیه، جمیل هم نیه، جای خوبی هم نیه. الدنیا ملعون و ملعونة ما فیها الا ذکر الله و ما والا. دنیا ملعونه، لعنت شده. آنچه که در دنیاست لعنت شده مگر دو چیز لعنت نشده. چیزی که انسان رو به خدا میرسانه، هر چی که میخواه باشه، حالا دنیا سرمایه باشه، قدرت باشه، چوکی باشه، انفاق باشه، پولی که انسان رو به خدا وصل کنه این لعنت شده نیه. ذکر الله، یاد خدا، یاد الله سبحانه و تعالی. بناهن در اینجا که گفته شده زین للذین، زینت داده شده، دنیا که زینت نداره، این زینت داده شده. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرمایند دنیا به یک زنی، به یک پیرزن بدشکلی رسول الله صلی الله علیه وسلم مثال میزنند. یک پیرزن بدشکل و بدقیافه‌ای که خور آرایش کنه، یک پیرزن بدشکل و بدقیافه که خور آرایش کنه عجیبی میشه دیگه. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرمایند، میگن این دنیایه. در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا رو به چی مثال میزنن؟ به یک حیوان بدبوی تشبیه میزنن. دنیا به یک حیوان بدبوی و متعفن تشبیه میزنن. حضرت مولانای روم دنیا رو به چی تشبیه میزنن؟ یک مرتبه دیگه هم اشاره شد، باز هم اشاره میکنیم. دنیا رو تشبیه میزنن به یک زن، مثل یک زن ظاهرا خوب چادر زیبا، خوب به اصطلاح ما و شما قشنگ و خوب مجلل و خیلی فریبنده ظاهر. این زن از صبح حرکت میکنه به بازار، چند تا از جوانها دنبال از این میفتن. جوانهای بدبختی به جامعه هست، دنبال این زن بگرد، این بچه بگرد و بالاخره هیچ سودی هم نمیبره. مولانای روم مثال میزنه، میگه چند نفر دنبال این زن روان میشن از صبح تا چاشت، از این کوچه به این کوچه، از این بازار به این بازار، از این خیابان به این خیابان، از این بالاخره بازار به این بازار. چاشت میشه، این چند نفر خسته میشن، بعضی ور میگردن، خسته شدن، ور میگردن، میگن هلاک شدیم، از نیمه را بر میگردن، توبه میکنن، تضرع میکنن. اما یک عده نه، دنبالش روان میخوان وقتی که برگردن، چاشت روزه، هوای گرمه، باز این زن استاده میشه، یک نگاهی پشت سر بالاخره طرف انسانهایی که با او عاشقن، فریفتی ازی شدن، یک نگاهی میکنه و بالاخره باز اینا امیدوار میشن، باز روان میشن تا عصر میشه، باز میخوان بالاخره از دنبال ازی برگردن تا خلاصه شام میشه. شام که شد، هیچ چند نفری که دنبال این زنن، نه آب خوردن، نه غذا خوردن، تشنه، گرسنه، هلاک، خسته، مونده، زن رسید به دروازه خانه. حالا این انسانی که دنبال این زن افتاده اینجا امیدوار میشه دیگه، امیدوار میشه که چه کاره؟ حالا خیلی دیگه از صبح روان شدم، حالا رسیدم به مقصد دیگه، به مقصد رسیدم و بالاخره انیم به دروازه خانه رسید و کار تمام دیگه، به مقصد میرسم. این جوان خسته، مونده، زله، هلاک، وقتی که خوشحال دیگه، این زن چادر زیبا، خوب عطرم زده، خوب کفشای عجیب و غریب، لباسای عجیب و غریب، قد و قیافه عجیب و غریب. حالا چه کار کرده؟ دروازه خانه که رسید، روبن بلند مندازه. وقتی روبن بلند انداخت، جوان رو وحشت برمیداره، چشما عجیب و غریب، دندانا از دهن بیرون، حالتی که هیجانی، چیز عجیبی غریبی، حالتی که انسان خلاصه وحشت میگیره. دستای جوان مفعلو از این مفته، خدایا من از صبح دنبال این روان بودم، از این کوچه به این کوچه،
1 متر دندانا از دهن بیرون، چشمای عجیب و غریب و بالاخره هیچ بلای عجیبی. وقتی که دستای پهلو از اون میفته هیچ دیگه نه رغبته نه فکره. برای از این جوان چی ماند؟ خستگی، مندگی، ذلگی، بدبختی، روسیایی. مولانای روم میگه ای انسانی که تو نه پدر میشناسی، نه مادر، نه زن، نه بچه، نه قوم، نه خویش، فقط شب و روز دنبال دنیایی، شب و روز فقط میگی دنیا دنیا، از هر رای میخوایی بیا، از هر رای فقط بیا. و من مهم نیه که حرام، سود، قمار، فرق نمیکنه، بیا فقط. هیچ متوجه آخرت هم نشدی. لحظه ای که ملک الموت به بالین بنشینه اسرائیل مایه این انسان رو قبض رو کنه، دنیا چادر بلند مندازه. انسان او وقت چهره دنیا رو میبینه. الله اکبر میگه من دنبال همین روان بودم، به خاطر همین جان میدادم، به خاطر همین پدر را آزرده کردم، به خاطر همین دنیا خلاصه دست بر سر مادر و زن و بچه بلند کردم، همسایر دیخ کردم، به خاطر همین دنیا برادر خود را از خود جدا کردم، به خاطر همین متعفن و بوی و بالاخره که عالم اگر بوی از این واضح و آشکارا بشه عالم بوی و تعفن برمیداره، اینجا فایده هم نداره. خدای تبارک و تعالی میگه حالا دیگه تمام شد کار. بله دنبال همین بودی، این زینت نداشت. زین للذین کفروا، زینت داده شده برای کسانی که کافر شدن. چی؟ حیات دنیا، زندگی دنیا. زندگی دنیا به ذات خود زینت نداره. یک شیء به ذات خود زینت داره. طلا به ذات خود طلای ارزشمنده. نقره مثلا به همین طریق یک انسان زیبایه، ذاتاً زیبایه. یک گل میبینیم ذاتاً زیبایه، اما یک شیء که او زیبا نیه، او چه کار میکنن؟ او زیبا میکنن، او زیبایه. بعضی انسان ها حالا نمیگم تنها پسر یا دختر، تنها همیشه مثال ما به عروس بوده. پسران هم امروز بعضی انسان ها باز به خیر خوشی عید میشه دیگه. خدا نکنه که این حالت در این جمع ما اوت جوانی باشه. خیلی از جوان ها چکاره؟ حال خور آرایش میکنن. خیلی از جوان ها ابرو میچینن. خدا تو زینت داده، اشرف مخلوقات شدی، ولقد کرمنا بنی آدم به تو گفته شده، حالا چه کار میکنی؟ میره خور آرایش میکنه، میره ابرو میچینه. خیلی جالبه، خیلی جالبه. شما حیوانات رو بریم نگاه کنیم. اگر حیوان نر خور تشبیه به حیوان ماده کرده بود، بیایم گردن مار بزنیم. حیوان خور تشبیه به ماده خود نمیکنه، اما این غیرت مردانگی به کجا شده؟ خیلی فرق و تفاوت بین خرس تا ماکیان، خیلی تفاوته. اما تو جوان بری بگی ابرو مر بچی، مر نخ کو، خور به کی نخ میکنی؟ این به این واسه تاکید میکنم که اید که میایه بگه ماشاءالله. خیلی مهمه. حالا زن خور نخ میکنه، خوب کار میکنه به کی؟ بری شوهر خود. اگر تو هم شوهر داری خور نخ خود. خیلی مهمه، خیلی مهمه. مرد، زینت مرد لحیه مبارکه. مثل که موی زن برای زینته، ریش برای مرد زینته. حالا اگر ترک سنتم کردی و بالاخره با خدا عذر و التجای بکن، اما این که خیلی واقعا برای زن و مرد گناهه، برای زن و مرد گناهه ابرو چیندن، ابرو خور انسان بچینه. پس این آیه مبارکه میگه زین للذین کفروا الحیات الدنیا، دنیا زینت نداره. یک انسان
یک انسان که زینت نداره، خود انسان سر تا پا زینته. الله سبحانه تعالی میگه لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسان رو به بیترین شکل و بیترین قیافه خلق کردیم، بیترین زینت رو بین انسان دادیم. اما این انسان اگر بره خود از خود زینت بده، خیلی واقعا خطرناکه، خیلی خطرناکه. دنیا به ذات خود زینت نداره، دنیا به ذات خود زینت نداره. الله سبحانه تعالی میگه زینت داده شده این زینت داده شده. هر چیزی که او زینت داده بشه خیلی کیفیت هم نداره، خیلی کیفیت هم نداره. امروز ما خیلی دوچار مشکل شدیم، خیلی دوچار بالاخره حالتهای عجیب و غریبی. خود ما میخواییم و بالاخره راه صراط المستقیم از دست ما بره، نعوذ بالله من ذالک. بناهن این دنیایی که در حقیقت زینت نداره، زندگی دنیا زیبانیه. رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا را تشبیه زدن به یک حیوان بدبوی. اما دنیایی که این دنیایی که قدر همه محکوم شده، کدام دنیایی که انسان را از خدا غافل کنه، سرمایه‌ای که انسان را از خدا غافل کنه، این سرمایه بدبوییه. اما دنیایی که انسان را با خدا برسانه، دنیایی که از او بالاخره مسلمان ها خیر ببینن، او دنیایی که در قرآن عظیم و شن خیر گفته شده. پس بناهن هر کدام ما و شما باید متوجه باشیم که از این دنیا بهشت بسازیم، از این دنیا بهشت بسازیم. از این دنیا خلاصه با یک سجده، با یک رکوع، با یک تلاوت قرآن. این ماه مبارک رمضان آمد، ماه مبارک رمضان تمام شد، ماه روزه رفت. حالا در این ماه مبارک رمضان چقدر ما در عبادت زینت دادیم، چقدر ما در این ماه قلب خود زینت دادیم، قلب خود جلاه دادیم، چقدر تلاش کردیم. هر کس خودش میدانه و خودش در حق همدیگر همه دعا کنیم، در حق همدیگر همه دعا داشته باشیم.